سلام به همگی، به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. من مریم هستم و خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستم. یکی از خوشمزه ترین کوکوها که اتفاقا خیلی هم پرطرفداره کوکو سیب زمینیه. آموزش امروز یک کوکو سیب زمینی متفاوت و بسیار ترد و خوشمزه است که اصلا از خوردنش سیر نمیشید، همراه با یه سس گوجه فرنگی فوق‌العاده خوشمزه. برای درست کردن این کوکو سیب زمینی اول از همه یک پیاز رو به صورت نگینی خرد می‌کنم. مقداری روغن داخل تاوه میریزم و پیاز رو در روغن کمی تفت میدم. به 2 عدد هویج احتیاج داریم. هویج ها رو هم رنده میکنم. وقتی که پیازمون کمی صبور شد، هویج رنده شده رو به پیاز اضافه میکنم. هویج رو هم همراه پیاز یکم تفت میدم. در این مرحله زیاد احتیاج نیست که پخته بشه، همین مقدار کافیه. حرارت رو خاموش میکنم و تاوه رو از روی حرارت برمیدارم. به یه مقدار پیازچه هم احتیاج داریم. پیازچه ها رو هم خرد میکنم. برای درست کردن این کوکو سیب زمینی من از 3 عدد سیب زمینی استفاده کردم. سیب زمینی ها رو پختم و پوستشون رو گرفتم. حالا با استفاده از رنده سیب زمینی ها رو رنده می کنم. پیاز و هویج تفت داده شده رو به سیب زمینی که رنده کردیم اضافه می کنم و همینطور پیازچه رو. پنج قاشق غذاخوری هم پودر سوخاری می ریزم. 1 قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل، نصف قاشق چایخوری پاپریکا، نصف قاشق چایخوری پودر سیر اضافه می کنم. حالا با دست همه مواد رو خیلی خوب با هم مخلوط می کنم تا مواد کوکو سیب زمینی حالت خمیری به خودش بگیره و همه مواد به این صورت کاملا با هم مخلوط شده باشه. کف دست ها رو به مقداری روغن آغشته می کنم. مقداری از خمیر کوکو سیب زمینی رو بر می دارم و با دست به این صورت به خمیر کوکو سیب زمینی شکل می دم. همونطور که دیدید من داخل خمیر کوکو سیب زمینی از تخم مرغ استفاده نکردم. پیشنهاد میکنم حتما این کوکو سیب زمینی رو درست کنید که بی نهایت خوشمزه است و بچه ها هم خیلی عاشقش میشن به خاطر اینکه خیلی ترد و کریسپیه. همه خمیر کوکو سیب زمینی رو به همین صورت آماده میکنم. وقتی که همه خمیر کوکو سیب زمینی رو به این شکل آماده کردیم، اونها رو داخل یخچال قرار میدم تا خودشون رو بگیرن. حالا بریم برای تهیه یک سس گوجه فرنگی فوق‌العاده خوشمزه. 1 عدد پیاز رو رنده ریز کردم. در مقداری روغن پیاز رو تفت میدم.
یه مقدار هم زردچوبه اضافه میکنم و همراه پیاز در روغن تفت میدم. من حدوداً از 400 گرم پوره گوجه فرنگی استفاده میکنم. اون رو داخل تابه میریزم و هم میزنم. حالا 1 قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، یکم فلفل قرمز، یه مقدار هم پودر سیر و 1 قاشق غذاخوری سرکه اضافه می کنم و خوب هم می زنم. در تابه رو میذارم، حدوداً 5 دقیقه زمان میدم تا سس جا بیفته و آب اضافیش کشیده بشه. سس گوجه فرنگی خوش رنگ و خوش طعم ما آماده شد. از این سس خوشمزه میتونید در کنار بقیه غذاها هم استفاده کنید. در این مرحله از 2 عدد تخم مرغ و مقداری نمک و پودر فلفل سیاه استفاده می کنم. خوب هم می زنم تا تخم مرغ ها از حالت لختگی خارج بشن. از پودر سوخاری هم استفاده می کنم. کوکوها رو از یخچال بیرون میارم. ابتدا اونها رو داخل تخم مرغ قرار میدم. وقتی که همه جای کوکو کاملا به تخم مرغ آغشته شد، اون رو داخل پودر سوخاری قرار میدم. همه جای کوکو رو کاملا با پودر سوخاری میپوشونم. به همین طریق بقیه کوکوها رو هم آماده میکنم. ابتدا در تخم مرغ، و بعد در پودر سوخاری قرار میدم. این یک روش عالی و خوشمزه برای درست کردن کوکو سیب زمینیه. مقداری روغن داخل تابه میریزم و کوکوها رو در روغن سرخشون میکنم. وقتی که یک طرف کوکوها سرخ شد، اون رو برمیگردونم تا طرف دیگر شونم سرخ شه. ببینید چه رنگی گرفته. از این کوکو سیب زمینی های خوشمزه میتونید برای وعده شام استفاده کنید که بسیار دلچسبه. وقتی که هر دو طرف کوکوها به این صورت کاملا سرخ شد، کوکوهامون آماده است. دوستان عزیز، اگر تا به حال عضو کانال نشدید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. کوکوها رو داخل ظرف سرو قرار بدید و در کنار این سس گوجه فرنگی فوق‌العاده خوشمزه نوش جان کنید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید، لایک کردید و برام یک کامنت نوشتید. سپاسگزارم.